د من استرالیا بحران امنیتی نیه. من استرالیا بحران امنیتی و اقتصادی نیست. مردم بسیار در راحت زندگی من از لحاظ اقتصادی. شما که در بحران گرفتار هستین بحران فرهنگی است. شما ها که گرفتار هستین بحران معنوی است، بحران عدم اقدارهای اخلاقی است. ماحول و انوایرمنت و اتمسفیری استرالیا طوری طراحی شده و طوری اونها قانون چی است. به هر حال اونها طرز زندگیشی امی است که شما در زود طرز زندگی رفتیم. خونه مطابق مردمی از در اونجا قرار گرفتیم که بنابر مجبوری ها و مشکلات در اونجا علم دیم. در منه تحریک ابا عبدالله علیه السلام یکی از خصوصیات از تحریک و یکی از خصوصیات خودی ابا عبدالله علیه السلام ای بود که هدفش واضح بود، مقصدش واضح بود، تارگتش واضح بود و ملت ها و سربراهان در مختلف کراسیس ها باید اول هدف خود باید مشخص کنه، باید اول مقصد خود باید مشخص کنه. بحران که متوجه شد بس نسبت به امزو بحران باید اهداف خود معین کنه. از او بعد بنابر امزو اهداف روشن باید قدم به قدم پیش بره. این بسیار ضروری است. سرزمین استرالیا که شما زندگی می‌کنید، در یورپ که برادران زندگی مونه، در امریکا و غیره که زندگی مونن، شما روبروی بحران فرهنگی هستین. اولادهای شما در اسکول موره، نو نسل شما در زیر یک فرهنگی که کلچرهای مختلف است، ماحولهای مختلف است، سرکمستنس ها را درگیر کده. آینده باید برای یک لایحه‌عمل داشته باشیم. واقعا جای افسوس، صد افسوس است که دیروز برای مومنین و مؤمنات پرت ما امیر گفتم که تقریبا از 1999 مردم از در استرالیا کس رسیده و تا حالی که تو کنیم تقریبا 22 سال مشنه که مردم چون عبرت نگرفتیم از سانحات و از حادثات و از حادثاتی که وقوع پذیر میشه در دنیا و از این قدم پیش بحران را متوجه نموشیم و در امزو فرهنگ یک معاشرة خود را میندازیم. در اونجی عزیزانی من سرورانی عزیز 20 سال 22 سال میشه متابل یک صحیح اسکول که است نداریم، یک صحیح مدرسه ای که نداریم که اونجی نو نسل خورا از فرهنگ قومی، فرهنگ مذهبی و زبان و دیگه چیزها را باید اونها را یاد بدی و اونها را امون زیر امزو که است اسکول اونها را تربیت کنیم. ای پای زور کشکو، او پای زور کشکو، او جاگه زور بیگر، او جاگه زور بیگر. یعنی بعض اوقات ما فکرم که دمنی سرشتی شاید از بعض اوقات اختلافات هست. اقدارهای اخلاقی اگر مابین از شما بود، اگر شما تقوای الهی را اختیار میکردیم در زندگی خدا بود، مفادات شخصی و مفادات ذاتی و ریاکاری ها و منها نمود، امروز باید در استرالیا ولی جایی که حکومت چی هم سات میده باید چندین اسکولهای بسیار اول اول ولی مردم جور میکرد و میچلند و اولادهای خود بچاو میکرد از او فضا و از او چیزی که انسان ها زیر تاثیر یک انوایرمنت بر حال موره. اگر موها عمرهای مو زیاد شده، نو نسل مو دویمین نسل از مو نیاز به یک فرهنگ، یک سوسایتی داره، ریزه به حتی به عنوان یک اسکول مو میتونستی اولادهای خود بچاو کنیم. ذمہدار هستیم که در جای آمادیم اگر مو اولادهای خود نو نسل خود حفظ نتونستیم از این جهت. لذا در سرزمین کربلا و در حادثه عاشورا یکی از نکات تربیتی مهم و امر بالمعروف و نهی عن المنکر بود. عاد و جوانب پهلوهای امر بالمعروف و نهی عن المنکر را اگر مو دقیق نگاه کنیم، گهره نگاه کنیم و تمام جوانب امر بالمعروف را تفاصیل مهم مطابق شرایط حالات و زمانی یک ملک و یک قوم و یک جامعه کی مشن اگر مو امر بالمعروف را و آموزها و تعلیمات اهل بیت السلام را توخ کنیم، انسان متوجه مشنه که امر بالمعروف یک وظیفه همگیر و یک وظیفه اجتماعی و فردی و خانگی و سیاسی از موسته. از پیر و جوان و از ریزه بیگر تمام نسبت به امر بالمعروف و نهی عن المنکر ذمہدار است که این فریضه الهی در نظر از ما اگر در منی سوسایتی، منی اجتماع به طور صحیح تفسیر مشد و به طور صحیح برایش عمل مشد،
مو کراسیس ها و خصوصا بحران فرهنگی که روبرو هستی چی در کویته بگر و چی در اینجی بگر ما روبرو نموشدیم از زن من. لذا مسئله امر بالمعروف و نهی عن المنکر یکی از فریضه های الهی است که در من یک سوسایتی باید به طور اتم و به طور کامل با تمام پهلوها و جوانب چی امر بالمعروف باید اجرا شونه، نافذ شونه، باید برش عمل شونه. پروردگار عالم وقتی که در من قرآن ما امر بالمعروف را توضیح میده و الی ماشاءالله در سلسله امر بالمعروف روایات که است موجود است که انسان آیات موجود است وقتی که دقیق امر بالمعروف را توغ منه پروردگار عالم مگه کسانی که امر بالمعروف منه اونا عاقبت بخیر هستند. یعنی یکی از ریزن عاقبت بخیری را، یکی از انسانهایی که عاقبت بخیر مشنه، یکی از ریزنشی پروردگار عالم در قرآن مجید میگه که او کسانی است که امر بالمعروف مونه. الذين ان مكناهم في الارض اقاموا الصلاه، نماز را اقامه مونن و آتوا الزکات و امر بالمعروف و نهوا عن المنکر ولله عاقبت الامور. نماز کس اقامه مونه، نمیگه اقرأوا الصلاه، نماز میگه اقامه مونه، چون نماز اقامه کدویش هم یکی از مصداقهای بسیار روشن امر بالمعروف است و زکات را دادن به غریب غربا و فقرا، کمک به فقرای افغانستان، اینها تمام باید طرفش توجه داشته. بعض بعد دوباره ما و امر بالمعروف و نهوا عن المنکر ولله عاقبت الامور. شموهایی که در کارهای دینی، در رأس کارهای دینی که الحمدلله این برنامه ها را اجرا مونین و برنامه ریزی مونین، پروگرامینگ مونین، نه فقط در ماه از غم و اندوه شما این برنامه ها را جاری بیلین، ساری بیلین. هفتوار باید شما لکچررهایی داشته باشین، هفتوار شما باید دیسکشن هایی داشته باشین، هفتوار باید که شما مباحثه هایی باید داشته باشین، از کارهای دنیوی که فارغ شدین برین دیسکس کنین و برنامه هایی که باید متعین کنین، برای خود جور کنین اهداف مشخص. کسانی که امر بالمعروف نمونه در روایت هم ده که است اونا مستحق لعنت پروردگار عالم است. بحران فرهنگی، بحران ثقافتی. 22 سال گفتم در خدمت شما این درد است. 22 سال میشه که ما یک اسکول نداریم. 22 سال میشه که ما صحیح یک جای نداریم که مسلسل جوانهای از ما اونجا درس داشتونه. اگر یک سنڈے اسکول حسینی سوسایتی اف وکتوریا جور مونه، ارنج مونه، در هفته یک بار 4 گنته یا 3 گنته اولادهای شمور میخواه برین نسبت به تعداد جمعیتی که در میلبن قرار دارین، نسبت به زو تعداد خوب برین تو که اولادهای شما چه قسم ایرین. امونجا اگر هیچ چیم دادنش نه، یک بسم الله اگر یاد شد برای کاری فردای اولاد شما بسیار تاثیرگذار است. اگر امونجا یک سوره قل الله احد یاد شد، اون امونجا سبا سوره قل الله احد سبب مش نزدانی من که انسان امو جوان چمو سبا زیر تعلیمات اهل بیت و از محبان اهل بیت که است باقی بمونه. این چیز اهمیت چی که است ما شما نمیفهمیم و اینا اولادهای از مو که اگر مو طرف توجه ندادیم، یعنی که مادر پدر نسبت به اولاد خو امر بالمعروف نداده و مستحق لعنت پروردگار عالم قرار گرفته. افرادهای احساس مسئولیت کی دارن، احساس مسئولیت مونن، افرادهای ذمہ دار، اونهایی که ریسپانسیبلیتی خود احساس مونن، اگر اونها سستی را اظهار کردن و یک قطره هم سستی کردن، اونها مستحق لعنت پروردگار عالم قرار میگیره بنابر روایاتی که در خدمت شما گفتم. در استریلیا که زندگی مون این برادران عزیز من هیچ معلوم نیست که در چند مدت روح جوانهای از مو، روح نو نسل از مو از بین بوره، ای گارانتی هیچ نیست مگر ای که مو یک لایه عملی، یک برنامه‌ای که است مو داشته باشیم، یک پروگرامی مو داشته باشیم. او روز در خدمت شما گفتم سروران عزیز، دلها درد مونه، دلها گرفتار و مصیبت هایی هست که مو فقط و فقط میتونی که این دردها و این مصیبت ها را خود امام زمان علیه السلام درک مونه که میبینه در افغانستان چی صورت حال است، در جاهای دیگه چی صورت حال است، لیکن مردم در خواب غفلت. یار و یاور و انصار نداره که بای مردم را از ظلم و ستم نجات بده. امام زمان کد معجزه خو نمایه،
امام زمان مایا که زمینه ساز، زمینه هموار باشه، 100 هموار کنیم. در 20% هم هموار نیست سروران عزیز، برادران من. این نکته اساسی را باید مطرفش توجه کنیم. ذمه‌داری تک تک افراد از مو، ذمه‌داری والدین است، ذمه‌داری افرادهای که ذمه‌دار است نزانی من. شما باید طرف امر بالمعروف و نهی المنکر باید توجه کنیم. امر بالمعروف فقط به زبان نیه، امر بالمعروف فقط به کتاب نوشتو نیست، امر بالمعروف به پروگرام‌های عملی مطابق شرایط زمان و مکان و مطابق همزو بحرانی که یا شبهه‌ای که جوانهای از مور نو نسل از مور گرفته مطابق ازو باید برنامه باید متعین شونه و ارنج شونه. این چیز بسیار ضروری است، این چیز بسیار ضروریه که شما باید طرفش توجه بدیم. امیدوارم که مطالبی که در خدمت شما عرض کردم و منیز مو یک بیداری ایجاد شده باشه و مو احساس مسئولیت کنیم و احساس ذمه‌داری کنیم و از کارهای دنیوی خو یک کمی وقت که صبر کنیم نسبت به از کارهای اجتماعی توجه بدیم. و الا آینده خطرناک از نگاه بحران فرهنگی کراسیس کلچر که است مو روبرو میشیم. مسائل ها مور در بر میگره، از بعد مو حیران میشه که وا ایچی شد دمنه یک خانه مادر پدر تنها بشنه ایکا تنها بشنه از بچه که است ماها اطلاع پیدا نیست که بچه در کجا هسته. زحمت بکش نان بدی، از بعد آخرش میگنی که فلان بچه فلانی در شرابخوری مبتلا شد، فلان در مروانه مبتلا شد، فلان در چرس مبتلا شد. تمام روز که مور در کلب و دانس و یا در کسینو مور پیسه های خرج مونه. این مشکلات دامنگیری از شما شدنی است.